قهوه، تاریخچه قهوه و مهمترین اصطلاحات مربوط به قهوه پارت 1. امروز قهوه و قهوه خوردن به جزء لاینفک زندگی غالب مردم دنیا از جمله ما ایرانی‌ها تبدیل شده و چه بهتره که اطلاعات کاملی در خصوص قهوه، انواع قهوه، دانه‌ها، طرز تهیه اون داشته باشیم تا بتونیم مواقعی که برای مصرف خودمون می‌خوایم خرید کنیم یا در کافه‌ها منو رو جلومون میذارن بتونیم بهترین نوع قهوه‌ای که مطابق مزاج ما باشه و نیاز بدنمون باشه رو سفارش بدیم. ممنونم که با ما همراه هستید تا در این ویدیو به تاریخچه‌ای از قهوه و انواع دونه‌های قهوه که در دنیا وجود داره بپردازیم. گفته انجمن ملی قهوه آمریکا در 50 کشور دنیا قهوه قابلیت رویدن داره و به پرورش اون مشغولن. جالبه بدونید که اولین بار قهوه رو یک چوپان به نام آقای کالدی در منطقه اتیوپی موفق به کشفش شده و دیده که وقتی گوسفنداش اون گیاه رو میخورن دیگه شبا خوابشون نمیبره و انرژی زیادی پیدا میکنن. که در قرن 15 بود آقای کالدی، قرن 16 و 17 قهوه رواج پیدا میکنه ولی به دلایل سیاسی، مذهبی و پزشکی نه تایید و نه رد میشه تا اینکه در قرن 20 رواج بسیار زیادی در سراسر دنیا پیدا میکنه. قهوه خونه‌های بسیاری در کل دنیا افتتاح میشه و غالب مردم قهوه رو به عنوان یک نوشیدنی مفید در برنامه غذایی خودشون قرار میدن. جالبه بدونید که بازار قهوه بازار بسیار بزرگ و پرسودیه که در حال حاضر گفته میشه ارزش این بازار بیش از 101 میلیارد پونده و در سال 2027 ارزش اون به بیش از 160 میلیارد پوند میرسه. به همین دلیل تاجران بسیاری در این عرصه فعالیت دارن و انواع و اقسام قهوه ها و نوشیدنی ها از این قهوه تولید میشه که در ادامه با انواع دونه ها و در پارت ها و ویدیوهای بعدی با انواع نوشیدنی های برپایه قهوه با هم آشنا میشیم. خب بریم سراغ معرفی انواع دانه های قهوه. در کل دنیا 5 دانه قهوه مختلف داریم که شامل عربیکا، روبوستا، لیبریکا، اکسلسا و دونه سبز هستن که کلیه نوشیدنی های برپایه قهوه چه سرد و چه گرم از این 5 نوع دونه استفاده میکنن که در ادامه تک تک اونها رو توضیح میدیم، خواصشون میگیم و میگیم که هر کدوم چه طعمی میدن و برای چه ذائقه هایی مناسبه. اولین دونه‌ای که معرفیش میکنیم عربیکاه، محبوب ترین دانه قهوه و محبوب ترین نوع قهوه در دنیا. گفته میشه بین 60 تا 70% بازار رو به خودش اختصاص داده. اگر طعم زیاد تلخی دوست ندارید پیشنهاد میکنم که از عربیکا استفاده کنید. این دونه قهوه چربی و عرضم به خدمت شما که قند بیشتری نسبت به بقیه‌شون داره و یه طعم دلنشین و خوبی رو به فردی که مینوشه میده. یکی از عللی که قیمت این قهوه به نسبت بالای اینه که شرایط نگهداری و پرورش سختی داره. باید در ارتفاع زیاد این نوع قهوه کشت بشه و هرچه که اون قسمت در اون ارتفاع بالا بارش بیشتر باشه کیفیت قهوه بالاتر میره و گرونتره. از نظر سایزی نسبت به روبوستا بزرگتره. گفته میشه که طبق آزمایش‌هایی که داشتن آنتی اکسیدان بالایی داره، ضد میکروبه و همچنین مانع از آلزایمر. خب بریم سراغ دونه قهوه بعدی، روبوستا. ارزونه و پرکافئین. این دونه قهوه حدود 30 تا 40% بازار رو شکل میده. کافئین بالایی داره، تلخه و همین دلیل انرژی زیادی رو به شما میده و باعث میشه که ساعت زیادی بتونید بیدار بمونید. معمولا در ارتفاعات کم کشت میشه و نگهداری گیاه اون آسونه. به همین دلیل نسبت به عربیکا قیمت ارزانتر و مناسبتری داره. درختان اون تنومند و بزرگن و حتی تا ارتفاع 10 متر هم میرسن. چربی و قند کمتری داره و از نظر سایز دونه هاش نسبت به عربیکا
کوچیک‌ترن و خط وسطشون هم صافتره. روبوستا وقتی که در نوشیدنی استفاده میشه فوم غلیظتری میده و به دلیل کافئین زیادی که داره برای متابولیسم بدن بسیار مفیده، چربی سوزی بیشتری داره و باعث میشه که شما لاغر بشید. همچنین این کافئین باعث میشه که مغز ما عملکرد بهتری داشته باشه و از آلزایمر و پارکینسون هم جلوگیری میکنه. لیبریکا سومین مدل از دونه‌های قهوه است. این دونه قهوه که تنها 2% از بازار جهانی قهوه رو به خودش تشکیل میده، در آب و هوای گرم و مرطوب رشد خوبی داره. گفته میشه که طعم و عطرش چیز تو مایه‌های عطر چوب و دودیه. دونه‌های قهوه همچون گیاهش نسبت به سایر دانه‌های قهوه درشت‌ترن و به دلیل سختی زیادی که در نگهداری و رشد این گیاه وجود داره قیمت بسیار بالایی داره و عارضم به خدمت شما که بسیارم کمیابه. همچنین لیبریکا عطر و طعم قوی داره ولی کافئینش پایینه. چهارمین نوع دانه های قهوه اکسلسا که اونم بسیار کمه و نایابه، دارای مزه شیرین و شکلاتی و ملایمه، عطر مطبوعی داره. کافئین اونم مثل لیبریکا پایینه و خواص ولی بسیار زیاد داره که از جمله اونا میتونیم به آنتی اکسیدانی بودن اون، ویتامین B که داره و مواد معدنی مثل پتاسیم، منیزیم، فسفر و کاهش بیماری‌های قلبی اشاره کنیم. ممنون و متشکرم که با این ویدیو همراه بودید. در این ویدیو با انواع دانه‌های قهوه و مختصری از تاریخ کشف و رونق قهوه در دنیا آشنا شدیم. در پارت‌های بعدی با ما همراه باشید تا با انواع نوشیدنی‌ها، اصطلاحات و سایر موارد مربوط با قهوه با هم آشنا بشیم. ممنونم که ویدیو رو تا انتها دیدید. لایک یادتون نره، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.